که بر نگذرد. خداوند هست و خداوند نیست، همه بندگانیم و ایزد یکیست. به کوروش، به آرش، به جمشید قسم، به نقش و نگار تخت جمشید قسم که ایران همه قلب و خون من است، گرفته به جان و وجود من است. بگویید این جمله در گوش باد، چو ایران نباشد تن من مباد. شکر یزدان دختری ایرانیم، از تبار و تیره ساسانیم. قدرت اندیشم از آرش است، مرز شب تسلیم تیر آرش است. من همان ایرانی خود باورم، بر سریر عاشقی نام آورم. شاعر نام آورم فردوسی است، این بهی نسل و تبار توسی است. ستایش کنم ایزد پاک را، چو او آفریده است این خاک را. کسی چون من آورد اندر جهان، بدین جایه بختیاری زبان. پدر نام من را ستایش نهاد، به دستم یکی شاهنامه بداد. که ایرانیم افتخار آفرین، کنم جان و دل را فدای زمین. بخوان به نام یزدان پاک، بخوان به نام دلیران، بخوان به نام سرداران که ایرم مملو از مردان تاریخ است. قلم بسیار ناچیز است، ورق نالایق نام بزرگان است. کتابت لیک لازم نیست، زمانی که درون سینه هر بختیاری نام ایران است. نگاهی کن به اطرافت، اصالت از نگاهت چیست؟ اصالت فتح تهران است، اصالت در شکست لشکر محمود افغان است. اصالت راندن اسکندر از میدان ایران است، اصالت در تفنگ برنو مشروطه خواهان است. نگاهی کن به اطرافت، ببین امروز دل یک عید می جوشد برای آریو برزن، برای شیرزنهایی چو بی مریم، برای خانان شیرعلی مردان که روزی انگلیس را گفت عقابت یار بخواهد بگذرد. از آسمان پاک ایرانم پرش را باج میگیرم، شده با ریشه جانم. به نخجیر